جنرال پتراوس فرمانده وقت سنتکام در مصاحبه با تایمز لندن در مورد چلبی گفت بر اساس داده های اطلاعاتی ستاد حسابرسی در عراق به ابزاری در دست سپاه قدس وابسته به سپاه پاسداران ایران تبدیل شده است. تلویزیون الحره 26 ژانویه 2010. جنرال اودیرنو فرمانده وقت نیروهای آمریکایی در عراق نیز به رسانه‌ها گفت آمریکا اسناد و مدارک اطلاعاتی در دست دارد که ثابت می‌کند احمد چلبی مرتبط با ایران می‌باشد. کریستوفر هیل سفیر وقت ایالات متحده نیز آنچه را جنرال اودیرنو در مورد تأثیر رژیم ایران بر تصمیمات ستاد حسابرسی در عراق گفته بود مورد تایید قرار داد. تلویزیون های الشرقیه و الحره 17 فوریه 2010. سوابق سرقت و پیگرد بین المللی چلبی بر همگان روشن است. مروان المشعر معاون نخست وزیر وقت اردن در سال 2005 خاطر نشان کرد دولت اردن قبل از حل و فصل حکم 22 سال زندانی که برای چلبی به جرم اختلاس 300 میلیون دلار اموال بانک پترا صادر کرده است با وی همکاری نخواهد کرد. روزنامه از زمان 17 نوامبر 2005. خوشرخصی نفرت انگیز چلبی برای دیکتاتوری دینی حاکم بر ایران در اشغال اشرف در شرایطی صورت می گیرد که حتی فرمانده عملیات ارتش عراق در استان دیالی در صدد رفع و رجوع کردن برآمده و به خبرگزاری فرانسه گفت ما حتی یک متر هم پیشروی نکرده ایم. مقاومت ایران نسبت به این زمین سازی های جنایتکارانه رژیم ایران برای اشغال نظامی اشرف هشدار می دهد و مسئولیت قانونی ملل متحد و ایالات متحده را در بر عهده گرفتن حفاظت قرارگاه اشرف به مثابه یک منطقه خلع سلاح شده در چارچوب قوانین بین المللی خاطر نشان می کند.